دوستان عزیز، امید است که خوب و خورم باشین در هر جا که هستین. امروز همراه شما عزیزان هستم، همراه یک رسیپی بسیار خوشمزه وطنی. میریم طرز تهیه کوفته رو ببینیم که بسیار لذیذ است. خیلی تا آخر برنامه همراه ما باشین. کوفته‌ای که امروز ما آماده میکنم واقعا یک رسیپی بسیار خوشمزه است، کیفیت رستوران داره و همچنان یک کمک متفاوتی را امروز ما آماده میکنم. حتما این رسیپی را آماده کنین برای فامیلتان، برای مهمانایتان، حتما خوششان میاد. رسیپی که امروز آماده میکنیم برای فقط 2 نفر است. هرچی که پیاز ما زیادتر باشه امو مزه کوفته بسیار خوبش است. پاپریکا 1 قاشق چایخوری، مرچ سیاه نصف قاشق چایخوری، 1 کمک مرچ سرخ، زردچوبه نصف قاشق چایخوری، مرچ سرخ پرک شده 1 قاشق چایخوری، گشنیز خشک 1 قاشق چایخوری، نمک به قدر ضرورت. کلید دیگه خوشمزه تر شدن کوفته ای است که پیاز زیاد باشه و همچنان باید زیاد مخلوط شود. دستایتان مطمئن باشین که شسته باشه پیش از پیش و یا میتونید دستکش استفاده کنیم. بسیار خوب دوستان عزیز، نوبت است که لواب کوفته ما را جور کنیم. مساله را براتون معرفی میکنم. مرچ سیاه، زردچوبه، مرچ سرخ پرک شده، پاپریکا، بوره، گشنیز، نمک، سیر، پیاز و بانجان رومی. روغن اضافه میکنیم در دیگ ما. پیاز اضافه میکنیم. بسیار خوب دوستان عزیز، ما نیم که پیاز ما سرخ شود و از وقت استفاده میکنیم و بانجان با هم سرخ میکنیم که واقعا یک مزه بسیار لذیذ به کوفته ما میده. بسیار نازک بانجان تونه توته کنیم به این شکل و بانجان سرخ میکنیم. پیاز ما آماده شد، نوبت است که سیر ما را اضافه کنیم همراه با بقیه مسالجات ما. مرچ سیاه، گشنیز خشک، شکر، پاپریکا، زردچوبه، مرچ پرک شده، و میمانیم که بانجان رومی ما پخته شود تا وقتی که سر روغن بیاید. میبینین لواب ما سر روغن اومد، نوبت است که کوفته های ما را جور کنیم. عزیزان، آخرین کوفته ما را میمانیم در دیگ و سرش بسته میکنیم تا که تفت بگیره و از جایش هیچ تکانش ندین بان اینکه به حرارت میدیم پخته شود. نوبت است که بانجان ما را سرخ کنیم. 1 کمک روغن زیتون استفاده میکنیم. بانجانای ما طوری که میبینیم در حال سرخ کردن است و زیاد روغن استفاده نکردیم. میریم ببینیم که کوفته ما در چی حالی است. بسیار به آرامی کوفته را دو میدیم.
وقت است که بانجانای ما را امرای کوفته مخلوط کنیم، به خاطر که بانجان ما یک طعم بسیار خوب میگیره که امرای لواب مخلوط شود بسیار بسیار خوشمزه میشه و بانجانا را همراه لواب و کوفته ما به مدت 2 دقیقه تفت میدیم. دوستان عزیز، طوری که میبینیم غذای فوق‌العاده خوشمزه ما آماده است. واقعا که یک غذای متفاوت، اما کوفته وطنی خود ما است. یکم که خواستم که با استایل نو بر شما جورش کنم. دیگه خدا کنه که مورد پسند همه شما عزیزان قرار گرفته باشه. اگر شما این رسیپی را امتحان کردین و در خانه‌تان آماده کردین، یادتان نره که مرا در اینستاگرام تگ کنین @saharslife1. اگر در چینلم نو هستین میتونین که سابسکرایب کنین، لایک و شیر یادتان نره. تا هفته دیگه، خدا نگهدار شما.